مجید جان یه سوال ازت دارم. شنیدی که باید مانند دیده؟ ای بابا چرا زبونم نمیچرخه؟ یه بار دیگه. مجید جان یه سوال ازت دارم. شنیدی که باید مانند دیده؟ یه بار دیگه. مجید زهر مار اینجا میخنده حواس منم پرد میکنه. مجید جان یه دقیقه دورخیز کن، یه لحظه دورخیز تمرکز لا کردم مغز از بس رفتم چرت و پرت گفتم. فکر میکنم واقعا باورم شده منگولم. زهر مار. بریم مجید جان. آقا جدی باشید لطفا. آقا بریم. مجید جان یه سوال ازت دارم. بفرمایید. شنیدی که بابت مانند دیدن؟ بعد بله. بگیم که این دو سواله. درستش اینه شنیدن کی باید من یه سوال داد. اینجوری میگه. الان میتونی دوباره بگی؟ آره من بگم؟ آره. بگو. مجید جان یه سوال ازت دارم. شنیدی که باید مانند مجید این جفت میان تو صورتت. من الان در شرایط استیبل نیستم. دیشب کم خوابیدم. بابا وایسا. الان میفهمن آقا، میفهمن که نمیتونیم اینجا کات بزنیم. میفهمن من اشک چشم اومده. آقا بریم یه بار دیگه بریم. مجید جان یه سوال ازت دارم. آقا مجید جانم نیست. بابا مجید جانم گیر کرد تایید دیگه. کننده این برنامه کی بوده که اینو گذاشته مجری؟ مجید جان یه سوال ازت دارم. نخندید. وایسا آدم باش دیگه. نه یه دقیقه صبر کن. آخه مجید جانم خراب میگی. بریم. مجید جان یه سوال ازت دارم. بله. شنیدی که باید مانند دیدن؟ بله. بگو اشتباه گفتی. دو تا سواله. یک سوال داریم. این ضرب مثل یک سوال داره. تو دو سوال می‌کنی. دوباره. انقدر فاصله گرفتیم یادم رفت. بگو دو سوال کردی. این یک سواله. این یه ضرب مثل یک سوالی. مجید جان یه سوال ازت دارم. شنیدی که باید مانند مجید جان یه سوال ازت دارم. زهر مار بگو. خب بگو سوال تو. دره میاد که آقا. بابا بگو اصلا اینا مچ میشه با هم نمیشه که. نه.